نفس المؤمن. حضرت خداوندی میگه من در انجام هیچ کاری ددیله نمیشم مگر در گرفتن جان مسلم. یکره الموت. این مسلمان هم که جان دوست میداره که همین اگر یک برای یک دیاگرز بونن که کسلی رکی دیگه دنیای روشن در چشم تاریک میشه. و انا اکره اساءته. من نمیخوام که این بندم بترسه. غمی همین را نمیخوام که بیچاره همین دل شکسته شود. اما علاج دیگه نیست اخی. تا وقت جان قبض نکنن از کجا با اون مرتبه و منزله میرسی؟ تا وقت خونه ویرانه را خونه نیمکلاه چپه نکنن ایگجا در جای او قصر میسازن. تا وقت زمین شدگار نکنن ایگجا اون حاصل میتو زرع میبروره. علاج دیگه نیست. این مرگ حقه. کودک ابی قریه داره جگر صد پاره میشه فرزندای میراید می قپیش بو کی دختر رو کولش کنه. هو بروی میدونی که با منفعت شای. همون مرگ هم همون سوال با منفعت مؤمنه. اما نمیفهمه مؤمن زیق میشود. خداوند میگه در همین کار با من تبدیل نمیشم که بنده من زیق شده است. این خیلی پروردگاری بزرگ داشته باشه و به قدر نعمت خدا نرسیم. الله. گفتم منم اهل خطا. گفتی که بخشیدم بیا. دعا کرد میگه پروردگار من خطاکارم. در جواب گفتی که بنده بخشیدم بیا. گفتم شکستم توبه ها. گفتی که بخشیدم بیا. پروردگار من یا توبه شکنم هزارها بار توبه کردم و با همون کاری نادرست با انجام دادم. با میگن ادعا کردی که هی بنده بخشیدم بیا. گفتم که ای ستاری من، ای حضرت غفاری من بر خودم کردم جفا. گفتی که بخشیدم بیا. خدایا ای پروردگار ستار گناهما پوشاندی. آخه مقصد که عمر زیدیم نه که من شرم دارم. اینم خجالته که تو دیدی و من کردم. همین چیکار کنم؟ آن شرم که دیده است که کردم چی کنم؟ در جواب میگه پروردگار گفتی که بخشیدم بیا. بخشیدم بنده بیا. گفتم زی خوبی خالیم من دانه پوشالیم. بنگر تهی دستم خدا. گفتی که بخشیدم بیا. ای پروردگار میگه برای روز قیامت من توشه نگرفتم. من یک دانه خالی بودم. ولی این مسئله کسایی که نماز پره نمیخوانند روزه را به زغزغ بقبق به مینت کردن میگیرن. مسئله او مسئله شخصی را میمونه که همه یک خلطه چورمغز جمع کرد. یعنی چورمغز ها هم پوچن مغز نداره. دانه پوشالیشون هم دانه بی مغزه. اما گفتی که بخشیدم ای بنده بیا. گفتم که احوالم بد است. گفتم که احوالم بد است. از بس گناهم به حد است. بخشیده این بنده را. گفتی که بخشیدم بیا. خدایا گناهم ای سر روم زیاد های. گناهم با آسمان میرسه. با همین قدر گناه ای پروردگاری بزرگ بخشیدیم. با ندای پروردگارش میگه که بخشیدم ای بنده بیا. این رحمت پروردگار انتها نداره آخه. سبحان. گفتم که نفسم سرکش است. جایم درون آتش است. فغفر لنا. گفتی که بخشیدم بیا. پروردگار با این قدر گناهی که من دارم من مستحق آتش جهنمم. ببخشایم. در جواب میگه گفتی که بخشیدم بیا. گفتم دخیل کوثرم من امتی پیغمبرم هستم محب مصطفی. گفتی که بخشیدم بیا. پروردگارا من امتی محمد صلی الله علیه و سلم هستم. پیشوای ما محمد صلی الله علیه و سلم امتوش بشارت داده است که در نزد حوض کوثر همه سیراب میکنم. در همون حالت یا همون دهشت طلب شفاعت نمیکنم. من عاشق محمد صلی الله علیه و سلم هستم. پیغمبر صلی الله علیه و سلم بشارت داده است که المرء مع من احب. هر کس همراه محبش حشر می شود. گفتی که بخشیدم بیا. گفتی که تو امتی حبیبی من هستی. گناهات بخشیدم بیا.
анами худо кина ки ҳамин нидои парвардигор ҳамеша дар гӯш мо бошад. ин худои бузург воқеан бисёр бузургай. раҳмати парвардигор интиҳо надорад. лав ахтаътум ҳатто таблуға хатоёкум ассамо сумма тубтум латоба алайкум. ҳабиби дилҳо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам башорат додааст, агар ба ҳадди хатову гуноҳ куне ки то ба осмона бираса, сидқан тавба кунед, парвардигори бузург гуноҳотонро мебахшад. худованд маҳфилмона маҳфили хайр бигардонад. ҳоҷи хайриддина хайри касира насиби рӯзиш бисозад, ҳам дар хонаву дараш, ҳам дар умру ҷонаш, ҳам дар аҳли хонадонаш, ҳам дар касбу кору зиндагиша, ҳам дар дӯстову рафиқош. ва парвардигор амал кардана ба фармонҳош, ба дастуроти ҳабибаш Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам аз барои шахсое ки даъво мекунанд ки алҳамдулиллоҳ мусалмон ҳастем, алҳамдулиллоҳ уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ҳастем, насиби рӯзӣ бигардонад. Амин ё раббал аламин. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وشفيعنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن ويسر علينا أمور الدنيا والآخرة بالقرآن وحصل مقاصد الدنيا والآخرة بالقرآن واقضي حاجاتنا من حاجات الدنيا والآخرة بالقرآن العظيم. پروردگارا ثواب ختم کلام بزرگت را، ثواب این درود و صلوات ها و نشید ها را، ثواب این نان و طعام ها را که به خاطر خشنودی و رضای تو آماده شده است، ثواب این نشستن ها و سؤال و جواب ها را اولا به درگاه بی‌نیازت قبول فرما. بعدا برسان به ارواح جمیع پیغمبران، خاصتا به روح رسول الله صلی الله علیه و سلم. پروردگار روح آن حضرت را از بابای حاجی خیرالدین و اهل خاندانش و مهمانانش و مجموعاً از جمیع امتی با غیرت، با همت، با محبتش شاد و مسرور و خوشنود و راضی گردان و فردا روز قیامت از شفاعت حبیب دلها محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم امتان سربلندش را با نصیب گردان. بعدا برسان به ارواح جمیع مؤمنین و مؤمنات، مسلمین و مسلمات، جمیع روح ارواحی که از صاحب خانه و مهمانانش امید دعا دارند، خاصتا به روح والد مرحوم حاجی خدای رحمت مغفرتش کن، پروردگار را در بحبوحه جنت مستقرش گردان. خدایا فیض برکات خیرات حسنات خویش را در این خاندان، در این محله، در این دیار، در خاندان برادرای دست به دعا برداشته نازل فرما. پروردگار را عاقبت کارامون به خیر انجام ده. خدایا همت غیرت مبته که هر کاری میکنیم به خاطر تو کنیم، به خاطر محبت تو انجام بدیم، به هر کسی معامله و مناسبت کنیم به خاطر تو کنیم. پروردگار غیرت همت مبته که فرموده های تو را همیشه عملی گردانیم و دستورات حبیب محمد صلی الله علیه و سلم زندگی داشته باشیم تا فردا روز قیامت از دیدار بی مثالت، از شفاعت حبیب محمد صلی الله علیه و سلم برخوردار و با نصیب گردیم. پروردگار و فیض برکات خیرات حسنات خویش و در این منزل، در این محفل، در خاندان این برادرای زیبا نازل فرما. خداوند فرزندای حاجی خیرالدین، فرزندای خوب صالح عالم قاری و محب خدا و پیغمبر شرمت و کمال برسان. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخرة حسنه و قنا عذاب النار. آمین.